سلام دوستان نهایت گرامی، آرزو میکنم جور صحتمند سر حال باشین، در هر گوشه کنار دنیا که هستین همیشه خوش و خوشحال باشین. شاید در جریان باشین هوا بسیار گرم شده و متاسفانه که مشکلات خشکابی و مشکلات کمبود آب ما در افغانستان داره، مخصوصا در شهر کابل و زیادتر از هموطنان ما با این مشکلات دچار هستند و از طرف دیگه هم امی آبای چاک است، آبای زیرزمین هم کم شده و هم بسیار آلوده است. امروز آمدیم خواستیم که در بازار تصفیه کن، دستگاه تصفیه کن چطور است بازارش، در این روزا رونق گرفته نگرفته. و در قسمت خوشحال خان آمدیم با یک از دوستای ما روبرو شدیم، دیدیم که در دکانش بیروبار بودن. زمانی که مشتری ها رفتن ما خواستیم که یک مصاحبه همراهشان داشته باشیم، پرسان بکنیم که دلیلی از این که اینقدر مشتری ها زیاد شده در بخش تصفیه آب دلیلش چیا میتونه باشه و هموطنان ما برای وقایه از مشکلات امراضای گوناگون چی کارا باید بکنن، توصیه استاد چی است. و آمدیم در دکان استاد میثم عزیز که در قدم اول میخوایم امروزشان معرفی شویم، خدا معرفی بکنن. البته در اول ما یک پرسان کردم نامشانه که استاد میثم هستن و در بخش تصفیه آب شرکت دارن، چندین نمایندگی دارن و ما آمدیم در نمایندگی خوشحال خان و حال از استاد میثم سوال میکنیم در چند بخش که برای ما شما تشریحات بدید. در این روزا در قسمت تصفیه آب ما میبینیم داره مشکلات زیاد است، یعنی آب آلوده است. برای اولین بار چی کار باید بکنن؟ تصفیه آب بخرن و اگر تصفیه نداشته باشن چی کار بکنن؟ یعنی کدام کاری هم هست که پیش است کسایی مثلا یک آدم پول نداره چی کار باید بکنه؟ راه دیگه هم هست که امتحان بکنه؟ بله، در شهر کابل هست، نقطه شهر کابل هست که هوا مختلف است. بعضی جای هست هوا بسیار سخت است و قابل خوردن نیست، مثلا طرف های خیرخانه، حتی همی سایه خوشحال خان که است که یک مواد به نام سرب منگ است و بسیار در بدن ضرر داره. ما میتونیم که در قدم اول TDS یا امو آلودگی و ما چک کنیم که TDS یا امو آلودگیش در چی حد است. اگر دیدیم که TDS بسیار بلند است و قابل خوردن نیست، ما میتونیم که یکی از این دستگاه آب تصفیه کن استفاده کنیم که میتونیم یکی از دستگاه استفاده کنیم و بتونیم او خود معدنی جور کنیم بخوریم. دیگه این او معدنی که هست که تمام منرال‌ها را، تمام چیزایی که در بدن ضرور است گوره میتن و خوب است که از این دستگاه استفاده کنیم و این در طولانی مدت اگر او چای یا او سربه که مخلوط به او است که بخوریم در طولانی مدت بسیار مشکلات در بدن ما پیش میاد. تشکر. حال خوب شد که هموطن عزیز علی اطلاعات بر ما شما کمک میکنه به خاطر از اینکه واقعا آب آلوده است و در بعضی قسمت ها ما میبینیم معاینه کردن دکتران بخش صحت ها معاینه کردن بسیار آلوده است و خوب شد از استاد میثم معلومات های مفید گرفتیم. حال از استاد میثم میخوایم همین دستگاه را بر ما معرفی بکنن و یکی که اینا کجایی هستن و هر کدامش قابلیت چقدر تصفیه آب در یک ساعت و در یک روز دارن. اگر چنانچه هموطنان ما که بخواین تصفیه آب خریداری کردن بتونن بخرن بسیار خوب است، بر سلامتشان مفید است. از این قسمت شروع بکنیم که این دستگاه کجایی هستن و در یک روز یا در یک ساعت چقدر لیتر آب تصفیه کردن میتونن. بله، دستگاه مختلف است. دستگاه مختلف است، مدل سابقه هم است و مدل جدید که فعلا در افغانستان آمده موجود است. این دستگاه که هست مدل 2023 است و این در یک ساعت میتونه که 20 تا 15 لیتر براتون تصفیه کنه. همین دستگاه این ماشین که هست از همین کمپانی است، به نام کمپانی جی سیریز است. بسیار کمپانی نامی، بسیار کمپانی است که واقعا مشتری‌ها که وقتی که بردن از راضی بودن. این مدل لوکال یا مدل سادهش است و این مدل سادهش که هست فقط در ساعت 15 الی 20 لیتر براتون تصفیه میکنه. بله، ما نظر به خواهش‌های مشتری‌ها ما دستگاهی را آوردیم که واقعا برشان کار بده. دستگاهی است که قیمتاش پایین هست ولی کارایی بسیار خوب نداره، زود عوارض میکنه، خراب میشه
ما دستگاه آوردیم که از قیمت پایین تا قیمت بالا و قیمت های از اینا از 7000 شروع تا 12000 موجود می باشه. نظر به کیفیتش، نظر به فیلترهای داخلیش، نظر به موتورش، همین رقم کیفیتش پایین و بالا داره. باز ما نظر به همون منطقه ما برای مشتری پیشنهاد میکنیم که از این فیلتر ببره که نتیجه برش بده و هوا معدنی درست برش تصفیه کنه. خدمات شما چی رقم است؟ مثلا در یک گوشه شهر کابل کسی که یک از هموطنان ما یک دستگاه نیاز پیدا میکنه، شما چی رقم خدمات دارین؟ آنلاین است، از طریق آنلاین با شما به تماس شون، یا چی رقم میتونن یک هموطن ما از یک گوشه کابل که نیاز به یک دستگاه داشته باشه به شما دسترسی پیدا بکنه و از شما دستگاه خریداری بکنه؟ پولای ارتباطی شما چی است؟ واتساپ است، فیسبوک است، چی پول ارتباط شما چی است؟ پولای ارتباطی ما شماره واتساپ است، صفحه است به نام فروشگاه گواراست. این شماره های ما هست، از طریق آنلاین هم میشه برای ما فرمایش بدن، از طریق حضوری هم میشه بیاین ببینن، انتخاب کنن، ما براشون نه میریم نصب میکنیم، ترمیم میکنیم و هزار لحاظه که اونا بخواین ما میتونیم که دسترسی داریم و به خواهشایشون ما احترام میمانیم و کارشون میکنیم. امروز واقعا یک برنامه متفاوت بود، خواستیم یک معلومات بسیار مفید را که برای هموطنان ما مفید واقع میشه ثبت کردیم و خوشحالم شدیم. من خودم بسیار چیزا یاد گرفتم از استاد میثم. مواظب سلامتیتان باشین، هوا گرم است، از دستگاه کوشش کنین دستگاه تصفیه آب استفاده بکنین، یک آب سالم و هیچ چیز به سلامتی نمیرسه. هرچند من پیش از او خیلی چیزا نمیفهمم، شخصا خودم هم که با استاد حرف زدم بسیار چیزا رو متوجه شدم و بعد زیادم کوشش میکنه که مواظب سلامتی خود باشه، حداقل به چیزی که در توان آدم است. خوبی بود از برنامه امروز. ما تشکر میکنیم از استاد میثم که تشریحات دادن. خب هموطنان عزیز، در موقع آخر ما خواستیم که ویدیو زیاد طولانی نشوه و برنامه ما خیلی طولانی نشوه. یک پیامی را از استاد میثم میگیریم ببینیم که چی پیام دارن به وطندارای ما که اگر مثلا با این مشکلات آلودگی آب است، پیام از اینا چی است و چی کار باید بکنن. یک پیام از اینا را میگیریم. پیام این است که برای هموطنان ما که دستگاه آب بال ضروری شده به خانه، برای دفاتر، برای دکاکین، هر چی که میتونن از آب غیر سی استفاده نکنن، هوا سی استفاده کنن. همون مبلغی که شما به دکتر میتین یا برای مریضی خود میتین، همون خوب است که یک دستگاه بگیرین و از یا استفاده کنین که دچار معده درد، پروستات و مثانه نشوین. نظر ما این است. باز میتونین که از غیر از این دستگاه میتونین که آب معدنی در بازاران فروخته میشه، و غیر از اینا بشکه‌کی شما بگیرین و استفاده کنین. آب کابل بسیار خراب شده، نظر به نفوس زیاد شد و آب خراب شده. تشکر میکنیم از استاد میثم که تشریحات بسیار خوب و مفید را برای ما شما دادن و من توصیه ما به هموطنان عزیز ما این است که کوشش بکنیم مواظب سلامتیتان باشین. هوا گرم است و بسیار مشکلات میتونه در بار بیاره، امی آلودگی هوا و گرما. تا برنامه بعدی ما شما رو به لایپاک میسپارم. خداوند یار و نگهدار.